اگه دوست داری کیک درست کنی و فر تو خونه نداری، من امروز یه روش بهت یاد میدم که میتونی خوشمزه ترین کیک ها و شیرینی ها و غذاها رو با این روش درست کنی. اینم بدون که نرمترین و خوشبافترین کیک ها توی قابلمه درست میشه. برای درست کردنش احتیاج داریم به 4 تا تخم مرغ، یه قاشق چایخوری وانیل، با دور تند همزن 1 دقیقه هم بزنید، بعد بهش شکر اضافه کنید، اینقدر هم بزنید که حجمش چند برابر شه و رنگش کرم رنگ شه. حالا بهش شیر ولرم و روغن مایه رو اضافه میکنیم، تقریبا 1 دقیقه هم میزنیم. اینجا دیگه با همزن برقی کاری نداریم. وقت اضافه کردن مواد خشک یعنی آرد و بیکینگ پودر و پودر کاکائو هستش که طی 2 تا 3 مرحله انجام میشه. با همزن دستی آروم و دورانی هم بزنید. کف قالب مورد نظرتون رو با روغن جدا کننده چرب کنید که من دستور کاملش رو در کپشن براتون نوشتم. برای اینکه حباب‌های رویه گرفته شه، با خلال دندونیای سیخ چوبی رویه رو یکم هم بزنید. ما احتیاج داریم به یه قابلمه استیل یا رویی. 3 تا قالب فلزی کف قابلمه بذارید، قالب رو روش بذارید، دم کنی رو هم بذارید به مدت 50 دقیقه. حرارت هم مثل زمانی باشه که میخواید برنج دم کنید. بعد از 50 دقیقه یعنی زمانی که رویه کیکتون کاملا سفت شده باشه و پخته شده باشه، دیگه حرارت رو خاموش میکنید. بعد از 10 دقیقه کیک رو برگردونید، روش هم با گاناش و یه مقدار میوه که من از انبه و آلبالو استفاده کردم تزیین کنید. دیگه بهونه نیارید که فر نداریم و پاشید همین الان درستش کنید و حسابی از خوردنش لذت ببرید. اینقدر بافتش نرم و لطیف شده هیچ کس باورش نمیشد که من این کیک رو داخل قابلمه درست کردم. این دسر ترکیبی از پاناکوتا و ژله میوه‌ایه. برای درست کردن شیر رو داخل قابلمه بریزید و بهش خامه صبحانه اضافه کنید. من از برند کاله استفاده میکنم چون طعمش رو خیلی دوست دارم. بعد بهش شکر و پودر ژلاتین برماری شده و وانیل اضافه میکنیم. هم میزنی. وقتی که مواد کاملا یک دست شد و یه مقدار از داغی افتاد، داخل قالب بریزید و بذاریدش توی یخچال. وقتی که کاملا راحتی برگردونید داخل بشقاب و نیمی از پاناکوتا رو برش بزنید و دوباره داخل قالب بذارید. نیمه دیگه‌ش هم بنماری کنید چون بهش احتیاج دارید. میوه دلخواهتون رو به صورت مرتب کف قالب بچینید. میتونید از یکم برگ نعنا هم استفاده کنید. یه مقدار ژله آلوورا روش بریزید، بذارید یکم نیم بند شه. یه لایه مواد پاناکوتا روش بریزید و دوباره بذاریدش توی یخچال که نیم بند شه. بعد از اون یه مقدار توت فرنگی ریز خورد شده اضافه می‌کنید و ژله توت فرنگی. ترتیب تا آخر ادامه میدیم و بین لایه‌های میوه‌ای حتما باید از مواد پاناکوتا استفاده کنید. این لایه رو که ریختید قالب رو بذارید توی یخچال که یه شب تا صبح بمونه. بعد از اون لبه ها رو با کمک انگشتاتون آزاد کنید و یه بشقاب بذارید روش و به راحتی برگردونید. شما فقط ببینید چقدر این دسر جذاب و دوست داشتنی شد. من که خودم از نتیجه کار کلی لذت بردم. امیدوارم شما هم درستش کنید و حسابی خوشتون بیاد. کپشن رو هم حتما مطالعه کنید. من منصوره ایرایی هستم. ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید.